مقامات افغانستان میگویند در یک سال اخیر کار آنها در امر مبارزه بر ضد تولید و پهن مواد مخدر ثمره دلخواه داده است. سلامت عظیمی وزیر مبارزه با مواد مخدر افغانستان که با یک هیئت بلندپایه این کشور در تاجیکستان قرار دارد و در رفع آتش‌سوزی مواد نشئه‌دار شرکت کرد، گفت سبب اصلی زیاد بودن کشت مواد نشئه‌دار در این کشور فقر و بی‌امنیتی است. ما خوشبختانه سال گذشته 19% در کشت کاهش داشتیم، 48% در تولید کاهش داشتیم و 40% افزایش در تخریب مزارع کوکنار داشتیم. این یکی از دستاوردهای جمهوری اسلامی افغانستان در عرصه کشت در سال گذشته بود. عوامل از علتهای از این بوده باشه که مثلا مهاجرت ها از دسترسی آسان به مواد مخدر است، ناامنی ها است، فقر اقتصادی در افغانستان است. این باعث از شده که دهاقین افغانستان مواد مخدر کشت بکنن و کمترین عاید بگیرن و بیشترین عاید هم در مارکت های جهانی در اونجا سرازیر میشه. کشور افغانستان در صدد آماده یک لایحه قانون برای باز هم پرزور کردن مبارزه با تولید و معامله غیرقانونی مواد مخدر بوده است. افغانستان که در قاره آسیا از بزرگترین کشور تولید کننده مواد نشئه‌دار دانسته می شود، در داخل خود به سختی با این گروه ها مبارزه می برد. مطابق ترتیب معین شده، مواد نشئه‌آوری که برای سوزاندن لیست نابود کرده می شود، از جانب این کمیسیه تأسیس داده شده در انبارخانه ما برکشیده می شود. مقامات هر دو کشور میگویند در همکاری در سال روان 11 عملیات مشترک گذرانده 446 کیلو مواد نشئه‌دار از جمله 331 کیلو افیون، اینچنین 800 لیتر موادی که برای استحصال هروئین استفاده میشد مصادره شده است. یک قسم مواد مخدر در حدود تاجیکستان از جانب ساختارهای قدرتی دستگیر شده امروز در آتشدان آژانسی مبارزه با مواد نشئه‌دار سوزانده شد. امروز در بخاری مخصوصی اگنتی 303 کیلوگرم مواد نشئه‌آور از جمله 40 کیلوگرم گروئین، 20 کیلوگرم افیون، قریب 180 کیلوگرم گشیش و 63 کیلوگرم بانکدونه، اینچنین 217 دانه حب MDMA با نام اکستازی در این بخاری مخصوص نابود کرده شدند برای سوزانیدن. همه این مواد نشئه‌آور از روی 23 پرونده جنایی و 52 پرونده مأموری که نسبت آنها حکم سود علاقه حکم قانونی برآمد با ما روانه کردن و پس از برآمدن حکم قانونی همه این مواد نشئه‌آور برای سوزاندن نیز کرده میشه. در رفع سوزاندن مواد مخدر رهبر این آژانسی نمایندگان سازمان ملل متحد و چند از کشورهای همسایه اینچنین کارمندان وسایط اخبار عامه شرکت داشتند. تاجیکستان که با افغانستان حدود 1400 کیلومتر مرزی مشترک دارد، یکی از مسیرهای انتقال مواد مخدر به بازارهای سیاه آسیای مرکزی و روسیه شمرده می شود. در نتیجه کوشش‌های یکجایی نهادهای دو کشور در سال روان 11 نفر هنگام قاچاق مواد مخدر دستگیر گردیده و یک لابراتوار پنهانی عاید به استحصال هروئین آشکار و نابود گردیده است. شادمان یتیم، آزادی، دوشنبه.